آموزشگاه یه سری وظایفایی دارن، اینه که به شما ماساژ رو یاد بدن اصولی و مدرک میدن و شما رو در همون زمینه میذارن که شروع به کار کنید. این خیلی خوبه. ولی شما زمانی که میاد توی کار ماساژ که مثلا 6 ماه زمان میبره تا شما اعتماد به نفس داشته باشین، چقدر فشار بیارین، چقدر آزمون خطا داشته باشین، اشتباهات دارید تو ماساژ، اینا همه طبیعیه. بعد اومدم چیکار کردم؟ اومدم کسی که اومد توی کار ماساژ میخواد تازه استاد بدنم بهش کمک میکنم، یعنی تجربه ماساژ رو در اختیارش میذارم. من با آقای نوشمانی صحبت کردم در مورد ماساژهای اصولی و تجربی و ایشون موافقت کردن. میتونم به جرئت بگم که این خیلی بهتون کمک میکنه در حرفه ماساژ که شما قوی تر بتونید عمل کنید. فرق شما با اون ماساژی که شروع میکنید چیه؟ فرقش اینه که شما به جای که 6 ماه زمان بذارید یک ماساژ رو یاد بگیرین، یعنی تسلط کافی داشته باشین، ما این کار رو اومدیم در عرض 1 ماه و نیم انجام میدیم.